این سوالا وارد رابطه نشو. رابطه‌ای که با سوال درست شروع نشه تهش معلوم نیست به کجا میرسه. به نظرت سوال طلای قبل از رابطه چیه؟ سلام، مریم هستم، یک روانشناس. ممنونم که کنارمون هستی و به زندگیت اهمیت میدی. پس با من همراه باش. خیلی وقتی حرف از شروع یک رابطه جدید میشه، بیشتر آدما دنبال حال خوب و جذابیت اولیان تا شناخت عمیق، در حالی که اگر رابطه قرار موندگار باشه باید با شناخت شروع بشه، نه فقط نگاه عاشقونه. من بارها دیدم که با عشق زیاد افراد شروع کردن ولی فقط به خاطر نپرسیدن چند تا سوال اساسی بعد از چند ماه یا چند سال حس کردن با یک نفر غریبه زیر یه سقف موندن. واقعا حیف آدمه وقت و دل و عمرشو خرج کسی بکنه که اصلا از اول براش مناسب نبوده. یه رابطه سالم مثل خونه ساختنه. تو باید بدونی پایش قرار رو چی باشه. طرفت چطوری فکر میکنه، چطوری رفتار میکنه، نگاهش به عشق، خانواده، استقلال، رابطه جنسی، تعهد، حتی تنهایی چیه. مثلا یکی از سوالاتی که خیلی کم پرسیده میشه ولی فوق‌العاده مهمه اینه که تو وقتی ناراحت میشی چطوری واکنش نشون میدی؟ چون دعوا و دلخوری تو همه خونه ها هست ولی سبک برخورد آدما با اختلاف خیلی متفاوته. یه نفر ممکنه اهل حرف زدن باشه، یه نفر سکوت کنه، یکی قهر کنه، یکی گریه کنه، یکی فریاد بزنه. حالا اگر سبک تو و طرفت خیلی با هم فرق داشته باشه و از قبل دربارش صحبت هم نکرده باشید، خیلی زود به جای حل مسئله خشم و دلخوری میاد وسط. یه خانمی تو مشاوره میگفت همسرم تو هر دلخوری سکوت میکنه و هیچ حرفی نمیزنه. منم چون بلد نبودم چه کار کنم منفجر میشدم. خب اگر این دوتا آدم از همون اول درباره سبکشون با هم صحبت میکردن شاید میتونستن یه راه حل برای خودشون پیدا بکنن. ممنونم که کنارمون هستی. لطفاً ساب و لایک و زنگوله رو فراموش نکن. خیلی ممنون میشم یه پیام قشنگم برام بذاری. یه سوال خیلی ساده اما کاربردی. تو چطوری عشق و علاقت رو نشون میدی؟ چون خیلی از دعواها از اینجا شروع میشه که زبون عشق دو نفر با هم فرق داره. یکی دوست داره با کلمات محبت آمیز صحبت بکنه، یکی با تماس فیزیکی، یکی با هدیه دادن، یکی با کار کردن و تأمین مخارج خانواده. یه آقایی تو مشاوره میگفت خانومم همش میگه حس نمی کنم دوستم داری، در حالی که من دارم از صبح تا شب کار میکنم که زندگیمونو بچرخونم. خب مشکل کجاست؟ اون دو نفر بلد نبودن همدیگر رو بشناسن چون هیچ وقت دربارش حرف نزدن. یکی از سوالات مهمی که باید از طرف مقابلتون بپرسید اینه که چقدر استقلال برات مهمه یا تو رابطه چقدر فضا برای خودت لازم داری. چون بعضیا هستن که تو رابطه دلشون میخواد همه لحظه ها رو با طرف مقابلشون بگذرونن ولی یه عده دیگه برای شارژ شدن به خلوت نیاز دارن و این اصلا به معنی بی علاقه بودن نیست. یکی از دوستامون میگفت نامزدم آخر هفته ها هیچ وقت نمیخواست زیاد با من وقت بگذرونه و زمانی رو دوست داشت با دوستاش به کوه بره. منم فکر میکردم که دوستم نداره ولی بعدن تو مشاوره فهمیدم اون سبکش اینطوریه که وقتی با خودش تنها باشه بهتر میتونه تو رابطه انرژی بذاره. حالا اگر از اول این سبک ها رو با هم مطرح کرده بودن هیچ کدوم احساس طرد شدن نمی کردن. اگر این سبک ویدیوها براتون جذاب پیشنهاد میکنم این ویدیوها رو ببینید. نکات جالبی رو توضیح دادم. یک سوال مهم دیگه که شاید کمتر کسی مطرحش بکنه اینه تو از گذشته عاطفی چی یاد گرفتی؟ چون رابطه های قبلی هر آدمی حتی اگر تمومم شده باشه رد پاش تو ذهن و رفتارش
باقی میمونه. اگر کسی هنوز زخم رابطه قبلیش رو با خودش میکشه یا هنوز با حسرت و خشم و دلتنگی از اون آدم حرف میزنه، یعنی شاید هنوز آمادگی کامل برای شروع یه رابطه جدید رو نداره. یه بار یه خانومی با گریه میگفت من هر وقت با همسرم بحث میکنم انگار دارم با اون آدم دعوا میکنم، با آدم قبلیم دعوا میکنم، چون هنوز همه خشم و درد اون رابطه قبلی تو ذهنم زنده است. اینا چیزاییه که اگر از اول شفاف بشن خیلی از مشکلات بعدی دیگه پیش نمیاد. از طرف دیگه بحث خانواده هم خیلی مهمه. روابطت با خانوادت چطوره؟ این سوال خیلی مهمه. چقدر نظرات خانوادت تو تصمیماتت اثر میذارن؟ اگر یک روز بین من و خانوادت اختلافی پیش بیاد چطوری رفتار میکنی؟ چون خیلی وقتا خود طرف مشکلی نداره ولی اطرافیانش، خواهرش، مادرش، دوستانش با حضور دائم تو توی رابطه دخالت میکنن و باعث تنش میشن. خیلیا میگن من با خودش ازدواج کردم نه با خانوادش، ولی حقیقت اینه که وقتی با یه نفر وارد رابطه جدی میشی در اصل تو وارد خانواده اون فرد میشی. حالا اگر این سیستم ناسالم رو ببینی و از قبل دربارش حرف نزده باشی احتمال تنش خیلی زیاده. یه موردی داشتم که آقای همیشه بعد از هر بحثی زنگ میزد به مادرش و درد و دل میکرد. بعد مادرش تو رابطه دخالت میکرد. خانمش حس میکرد امنیت و حریمشون از بین رفته چون همه چیز از خونه بیرون میرفت. اینا چیزاییه که تو همون مرحله آشنایی باید روش صحبت بشه. یه بخش دیگه که اتفاقا خیلی حیاتیه ولی کم اهمیت گرفته میشه نیازهای جنسی تو رابطه است. خیلی‌ها خجالت میکشن که درباره این موضوع حرف بزنن، ولی من همیشه تو مشاوره ها میگم اگر نمیتونی راحت درباره رابطه جنسی با طرف مقابلت صحبت کنی اون رابطه احتمالاً عمق نداره. باید بتونی بپرسی چه چیزایی باعث میشه حس نزدیکی بیشتری رو داشته باشی یا چه چیزایی ممکنه اذیتت کنه تو رابطه جنسی، چه تجربه‌ای از گذشته ممکنه تأثیر بذاره توی رابطه من و تو. چون خیلی از تنشا از همین جا شکل میگیرن. یه خانمی میگفت همسرم فکر میکرد من سردم توی رابطه، در حالی که فقط بلد نبودم با اون سرعت یا اون شدت پیش برم و اگر از قبل دربارش حرف زده بودیم این سوء تفاهم اصلا پیش نمی اومد. رابطه سالم بر اساس گفتگو شکل میگیره نه حدس و گمان. رابطه‌ای که با گفتگو شروع شه نه فقط محکم‌تره بلکه لذت بخشتر هم هست، چون هر دو طرف خودشون رو درک کردن و دیده شدن، حس میکنن همدیگر رو. پس لطفاً این سوالا رو دست کم نگیر، چون بدون اینا وارد رابطه شدن یعنی بسته، چشم و گوش بسته و به امید یک رابطه خوب وارد میشی. اگر چیزی به ذهنتون رسید حتما برام بنویسید. سابسکرایب و لایک یادتون نره، شما باعث انگیزه من هستید. همیشه شاد و پر انرژی باشید.